خدایا کجایی؟ ای کاش میتونستی با هم حرف بزنی. خدایا فقط من نیستم که دلش میخواد باش حرف بزنی. تقریبا تو این وضعیت همه دوست دارن باهاشون حرف بزنی. همه تو دعاهاشون همینو میگن. میخوام بدونم کجایی؟ شوخیش دیگه خیلی بیمزه شده. باید خودت متوجه شده باشی. هیچ وقت حرف نمیزنی. باشه، آدم انتظارشو داره. اینو میشه فهمید. ولی خب آدم از خودشون میپرسن وقتی اون بهمون هیچی نمیگه دقیقا منظورش اینه که بهمون هیچی نمیگه. میبینی؟ دارم بهت میگم اینو بهش میگن غیبت ابدی. درسته؟